chaos به نظمی chaotic به نظام چپ جوانک چپلت حلقه گل chapter فصل یا سوره 4 زغال character شخصیت charcoal زغال charge حمله یا هزینه charger اسب جنگی chariot عرابه charity خیریه charm افسون charming جذاب chart جدول charter اجازه نامه chase تحقیب chaser تحقیب کننده chest حفیف چستن حفیف کردن